بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا صالح المهدی. دنیا بدون تو معنایی نداره، عشق روزگارم وقتی که تو باشی دنیامون بهاره. دنیا بدون تو معنایی نداره، عشق روزگارم وقتی که تو باشی دنیامون بهاره. سلام یا مهدی یا سیدی عجل انا علی العهدی. سلام یا مهدی بیا علی صحنا خذنا انا علی العهدی. سلام فرمانده، سلام از این نسل غیور جامانده. سلام فرمانده، سلام فرمانده.